پندشهوینک سخنانینک پیردرهوینک در حوزه اصری ها چوشمی رحمت میرود زردشت با وجود آمد صدای حق میرود از اوستو برایش فرلوغ علم میرود دلهای منتشر رو برای حق میرود گویا که فرشته سفید برآورده بود در زمینی بلخی نوره کیلوه نمود به هر کی داید آغورا دلش منور شد در نصیحتی او چراغ عشق میرود اوستا کتابی نور کی سنگی سفید است در هر لفظی آن بحر حکمت پر است هزاران سال پیش از این زمانی بدود زردشت با مردم چشمی دانش گشود یو فرمان داد نیاد کنید دشمن را بلکه دل کنید چو ابی روشنایی من را و هر کی دلش پاک باشد هموار میرود از نظری و نوری حق دایم میرود در دشتی بلخ کی بت‌های سفید میجوید زردشت چو یارانی نورین راه را میپوید آخورایی مزدا خداوندی یگانه بر دل خدایی شده محتاج میرسد از لبای و نصیحتی سفید میرود به هر کی گوش کند از درد دنیا آزاد میرود گاهی خش به صدای حق داده بگذر کی در آن صدا نغنی غم نغصی دل میرود اوستانست چو کتابی محدودی کلم اوستا نوری نوران کی دل را میکسم هر لفظی آن چو ذره طلا میرود در دل وای علیمان دایم میرود زردشت نمود که رانی حق چراغ است در تعلیمی هر کس مرغی امید است به پرواز هر گونیخ به پرواز در برای نورین عشق دایم میرود دفت هزاران سال گذشت ولی نوری و میرود در دلهای مردم چون شمی حق میرود اوستو گوید حق را میشویدم کی درود از درون کی دلش پر از ایمان خیر کی در راهی حق غمخوری مردم شد از دست افزاری دنیا همیشه آزاد شد زردشت پروردگاری نوری دانش است در هر زمان و مکان نوری او میرود پس بیا ای مرد چون زردشت شو دل پاک برای حق با نور و عشق برقرار شو اوستو تو را مهمانی نورینی دنیا کند در هر سفری حلق صدای حق می رود نباید ترسن از این زمانی سیاه
دلش پر از نور همون مرد است.